تا ظالمین، بدبختای دنیا و آخرت که راجع به امام حسین زبون درازی میکنن، قلم فرسایی میکنن، همشون میرن اونا تموم میشن. امام حسین تموم شدنی نی الی یوم الانقضا. نه فقط تموم شدنی نی، کرب و بلایشون هم تموم بشن. 30 و چند سال قبل در انتفاضه‌ای که در عراق شد، شاید خیلی ها که صدای منو میشنون حالا یا بعد خوندن، من خوندم، تانک آوردن، وارد صحن کردن، زدن، قبه رو یک قدش خراب کردن، ساعت رو خراب کردن، دیوارا رو خراب کردن با تانک. همونجا من خوندم یکی اونجا پاشو داد زد به عربی، گفت الحسین انتهى، امام حسین تموم شد. کوشون کو اون آدمی که این حرف زد، کو اون جریانی که پشت اون آدم بود، کو اونایی که پشت اون تانک بودن. الان دنیاست و امام حسین، دنیاست و عاشورا.